سلام دوستان و همراهان گرامی، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه از کانال یوتیوب کافه زبان. امروز هم میخوایم 3 داستان کوتاه انگلیسی با ترجمه فارسی رو برای سطح متوسط یا میانی با هم بخونیم و کلمات و ساختارها و تلفظها رو یاد بگیریم. قبل از شروع این ویدیو ازتون میخوام که حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و ازمون حمایت کنید و اگه فایل PDF این داستانا رو خواستید به کانال تلگرام ما مراجعه کنید و اونجا این فایل رو دانلود کنید. اولین داستانمون در رابطه با The Ugly Duckling یا میگیم The Ugly Duckling یعنی جوجه اردک زشت. The Ugly Duckling جوجه اردک زشت. Mommy duck lived on a farm. Mommy duck lived on a farm یعنی اردک مادر در مزرعه‌ای زندگی میکرد. Farm. In her nest در لانه‌اش she had 5 little eggs and 1 big egg. She had 5 little eggs and 1 big egg. در لانه‌اش 5 تخم کوچک و 1 تخم بزرگ داشت. One day یک روز the 5 little eggs started to crack. 5 تخم کوچک شروع به ترک خوردن کردن. crack به این معنی تپ تپ تپ، این صدایی که از خودشون درست میکردن اون تخما. 5 pretty yellow baby ducklings came out. 5 pretty yellow baby ducklings came out. 5 جوجه اردک کوچولوی زرد و زیبا از آنها بیرون اومدن. Then the big egg started to crack. Bang bang bang. Then the big egg started to crack. سپس اون تخم مرغ بزرگ شروع به ترک خوردن کرد. تلق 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 این صداشه. One big ugly duckling came out. One big ugly duckling came out یعنی یه جوجه اردک بزرگ زشتی از اون بیرون اومد. That's strange. خیلی عجیبه. Thought mommy duck. اردک مادر فکر کرد که خیلی عجیبه. Nobody wanted to play with him. کسی نمیخواست که با اون بازی کنه. Go away. برو. Said his brothers and sisters. برادرها و خواهرش اینو بهش میگفتن. You are ugly. تو زشتی. The ugly duckling was sad. اردک زشت ناراحت بود. So he went to find some new friends. به این خاطر او رفت که چند تا دوست جدید پیدا کنه. Go away. از اینجا برو. Said the pig. خوک اینو گفت. Go away. Said the sheep. گوسفند اینو گفت. Go away. Said the cow. گاو اینو گفت. Go away. Said the horse. اسب این رو گفت. اسلاید بعدیمون. No one wanted to be his friend. کسی نمیخواست که دوست اون باشه. It started to get cold. هوا شروع به سرد شدن کرد. هوا سرد شد. It started to snow. برف باریدن شروع شد. برف شروع به باریدن کرد. The ugly duckling found an empty barn and lived there. جوجه اردک زشت یک انباری خالی پیدا کرد و اونجا زندگی کرد. اونجا ماند. He was cold, sad and alone. او سردش بود، ناراحت بود و تنها بود. Then spring came. سپس فصل بهار اومد. The ugly duckling left the barn and went back to the pond. اردک زشت اون انباری رو ترک کرد و به برکه رفت. اوکی. He was very thirsty and put his beak into the water. He was very thirsty and put his beak into the water. او خیلی تشنه بود و منقارش رو داخل آب فرو برد. He saw a beautiful white bird. او یک پرنده زیبای سفید دید. Wow, he said. Who's that? گفت عجب، اینو برای نشان دادن حالت تعجبه اون گفت که اون کیه. It's you, said another beautiful white bird. این تویی. اون پرنده خوشگل سفید دیگه گفت Me, but I'm an ugly duckling. من؟ اما من یه اردک زشتم. Not anymore. نه دیگه. یعنی دیگه نیستی. You are a beautiful swan, like me. تو یک قوی زیبایی مثل من. Do you want to be my friend? تو میخوای دوست من بشی؟ Yes, he smiled. بله، او لبخند زد. لبخندی زد و گفت بله.
All the other animals watched as the two swans flew away, friends forever. All the other animals watched as the two swans flew away, friends forever. همه حیوانات دیگه آنها را که تا همیشه با هم دوست ماندند در حال پرواز و دور شدن از آنجا تماشا کردند. اینم بود از این داستان دوستان. داستان بعدیمون Formula for Happiness. Formula for Happiness. فرمول خوشبختی. In 1922, Albert Einstein was staying in a hotel in Tokyo. در سال 1922 آلبرت اینشتین در یک هتل در توکیو اقامت داشت. Without any money to tip a hotel delivery man. بدون هیچ پولی که بتونه به اون مسئول تحویل هتل یا انعامی بده. He instead gave him a couple of notes on hotel stationery about happiness and success. در عوض دو یادداشت روی کاغذ یادداشت هتل در مورد شادی و موفقیت به او داد. While the man was probably unable to read the advice. در حالی که مرد احتمالاً نمیتونست که اون توصیه ها، اون نصیحت ها رو که توی کاغذ ها بودن بخونه. He recognized their value and held on to them. متوجه ارزش آنها شد و آنها رو برای خودش نگهداری کرد. In October of this year, the deliveryman's nephew sold the notes for $1.3 million. این در اکتبر سال جاری برادرزاده اون مأمور تحویل این یادداشت‌ها را به قیمت 1.3 میلیون دلار فروخت. One note said توی یکی از اون یادداشت‌ها نوشته بود که Where there is a will, there is a way. هر جا که خواسته ای وجود داره راهی وجود داره. اگه چیزی رو واقعا بخوای راهی برای انجام آن پیدا میکنی. The other said اون یکی هم این روش نوشته شده بود A calm and humble life will bring more happiness than the pursuit of success and the constant restlessness that comes with it. A calm and humble life will bring more happiness than the pursuit of success and the constant restlessness that comes with it. اگه زندگی آرام و فروتنانه خوشبختی بیشتری نسبت به پیگیری موفقیت و بی‌ثباتی مداوم که همراه آن است به ارمغان خواهد آورد. Multimillionaire Mo Godot curiously came to a similar conclusion as Einstein after trying to find his own formula for happiness. مولتی میلیونر مو گودت به طور عجیبی پس از تلاشش برای رسیدن به فرمول خوشبختی به نتیجه مشابهی رسید. On paper, his life ticked every box. درسته. On paper, his life ticked every box. He was a top Google executive. اینه که در زندگیش به همه چیز رسیده بود. مدیر اجرایی ارشد گوگل بود. He lived in a huge house. در یک خونه بزرگ زندگی میکرد. He married his university sweetheart and fathered two beautiful children. با معشوقه زمان دانشگاه خود ازدواج کرده بود. کسی که مورد علاقهش بود و صاحب 2 فرزند زیبا شده بود. He was incredibly wealthy. به طور باور نکردنی ثروتمند بود. Once he purchased a vintage Rolls-Royce at the drop of a hat. یک باری خودروی رولز رویس قدیمی رو گران قیمت رو در یک لحظه بدون لحظه فکر خرید. اوکی. People thought he had the perfect life. مردم فکر می‌کردن که یک زندگی کامل و بی‌نقصی داره. But Mo was as miserable as sin. اما مو بسیار غمگین بود. Mo believed happiness could be captured in a computer code. مو معتقد بود خوشبختی رو میتوان در یک کد کامپیوتری به دست آورد. He wanted to develop an algorithm which could bring complete happiness. او میخواست الگوریتمی پیدا کنه که بتونه خوشبختی کامل رو به ارمغان بیاوره. Together with his son Ali, همراه پسرش علی یک فرمول ایجاد کردن. They created a formula. یک فرمول ایجاد کردن با هم دیگه. Mo thought it nailed the art of happiness. مو فکر میکرد این فرمول هنر خوشبختی رو تکمیل میکنه. And then something terrible happened. و سپس اتفاق بدی وحشتناکی افتاد. Ali was rushed to the hospital for a routine appendix
removal. Ali was rushed to the hospital for a routine appendix removal. علی برای یک عمل آپاندیس معمولی به طور اورژانسی به بیمارستان انتقال داده شد. A needle punctured a major artery by mistake. یک سوزن اشتباهاً یک شریان اصلی رو سوراخ کرد. His 20-year-old son's organs were failing one by one. ارگان‌های حیاتی پسر 21 ساله او که پس از دیگری از کار می‌افتادند. The time had come to say goodbye. زمان خداحافظی فرا رسیده بود. Mo and his wife kissed Ali's forehead and left the hospital. مو و همسرش پیشانی علی رو بوسیدند و بیمارستان رو ترک کردند. Grief overwhelmed them. غم و اندوه آنها را فرا گرفت. Mo blamed the doctors for his son's death. مو دکترها رو به خاطر مرگ پسرش سرزنش میکرد. And he blamed himself. و خودش رو هم سرزنش میکرد. His wife told him blaming other people would not bring Ali back. همسرش بهش گفت که مقصر دونستن دیگران یا سرزنش کردن دیگران نمیتونه پسر ما رو بهمون برگردونه. This struck a chord with Mo. این حرف برای مو تأثیر گذاشت. He began to look at Ali's death in a different light. او شروع به دیدن مرگ علی از زاویه دیگری کرد. He heard his son's voice in his head saying. او صدای پسرش رو میشنید در سرش که میگفت I've already died. من دیگر مردم بابا. There is nothing you can do to change that. چیزی نیست که تو بتونی اونو تغییر بدی. So make the best of it. بنابراین باید شرایط جدید رو قبول کنی. Whenever Mo's mind drifted toward negativity, هر وقت که ذهن مو به سمت افکار منفی میرفت, he would ask what would Ali say in this situation. او از خود میپرسید اگه علی بود در این وضعیت چه میگفت یا چی کار میکرد. Okay? In the wake of Ali's death, پس از مرگ علی, his father remembered the happiness formula his son had helped him create. پدرش فرمول خوشبختی را که با کمک پسرش به وجود آورده بود را به یاد آورد. این فرمول رو به این صورت میخونیم. Happiness, H stands for happiness. این H نماد happiness. این EM event. Okay. Happiness is greater than or equal to the events of life. این علامت میتونیم بگیم greater than یعنی بزرگتر است or equal to یا برابر مساویه با اتفاقهای زندگی. خوشبختی برابر با خوشبختی بزرگتر یا مساوی است با رویدادهای زندگی. minus the expectations of life. منهای انتظارات ما از زندگی. اوکی. این هم میشه expectations. He realized that his striving for material things wasn't making him happy. او فهمید تلاش او برای کارهای مادی او را خوشحال نمی‌کنه. And his expectations for the way he thought life should be also weren't making him happy. انتظارات او از این که او فکر می‌کند زندگی باید چگونه باشد نیز او را خوشحال نمی‌کند. Mo says I've changed my expectations. مو میگه که من انتظاراتم رو تغییر دادم، عوض کردم. Rather than thinking that my son should never have died. به جای اینکه فکر کنم به اینکه پسرم هرگز نباید میمرد. I choose to be grateful for the times we had. انتخاب کردم که به خاطر زمانهایی که با هم داشتیم سپاسگزار باشم، قدردان باشم. Grateful به این منظوره. Mo now believes that happiness isn't something we should strive for. مو اکنون اعتقاد دارد که خوشبختی چیزی نیست که ما باید برای آن تلاش کنیم. It's about enjoying the present moment and being content with what we have got as opposed to what we want. It's about enjoying the present moment and being content with what we have got as opposed to what we want. خوشبختی لذت بردن از لحظه کنونی و قانع بودن به آنچه به دست می‌آوریم در مقابل آنچه که می‌خواستیم است. اینم از داستان و فرمول خوشبختی. و آخرین داستانمون The Beginner Doctor. دکتر تازه کار، مبتدی. تازه کار بهتره. When Dave Perkins was young, وقتی که دیو پرکینز جوان بود, he played a lot of games. او ورزش‌های زیادی رو انجام میداد، بازی‌های زیادی رو انجام میداد. And he was thin and strong. و لاغر و قوی بود.
But when he was 45 وقتی که 45 سال شد he began to get fat and slow او شروع به چاق شدن و کند شدن کرد. اوکی، تنبل شدن کرد. He was not able to breathe as well as before. او نمیتونست مثل قبل نفس بکشه. And when he walked rather fast و وقتی که یکم تندتر قدم میزد راه میرفت his heart beat painfully. His heart beat painfully. ضربان قلبش به سختی میزد. He did not do anything about this for a long time. در این باره هیچ کاری را انجام نداد. But finally he became anxious and went to see a doctor. اما در آخر نگران شد و به دیدن یک دکتر رفت. And the doctor sent him to hospital. و دکترم اونو بیمارستان فرستاد. Another young doctor examined him there and said. یک دکتر جوان دیگه که در اونجا بود بررسیش کرد، معاینش کرد و گفت I don't want to mislead you. من نمیخوام شما را فریب بدم. Mr. Perkins, you're very ill. شما خیلی مریض هستید. And I believe that you are unlikely to live much longer. و من بر این باورم که احتمال داره تو بیشتر از این زنده نمونی. مدت زمان زیادی زنده نمانید. اوکی؟ زنده بمانید. Would you like me to arrange for anybody to come and see you before you die? آیا مایل هستی ترتیبی بدهم قبل از اینکه شما بمیرید کسی به ملاقات شما بیاد؟ Dave thought for a few seconds and then he answered. دیو برای چند ثانیه فکر کرد و سپس پاسخ داد. I'd like another doctor to come and see me. مایلم تا دکتر دیگه بیاد و منو ببینه. اینم بود از این داستانا دوستان. هر سوالی که داشتید حتما تو قسمت کامنتها بنویسید. برای دانلود این فایل ها میتونید عضو کانال تلگرام ما بشید و به صورت PDF دانلود کنید و به عنوان حمایت هم لطفا کانال ما را سابسکرایب کنید و برای دوستاتون بفرستید. تا ویدیوی دیگه بدرود دوستان.